سلام، من مانی هستم از آشپزخونه فودپیکس. با آشپزخونه من خوش اومدین. اصولا همه ما عاشق تهچینیم، بیشتر از اون هممون عاشق کبابیم. حالا این دوتا رو که با هم قاطی کنید چه شود؟ امروز میخوایم با هم تهچین کباب تابعی درست کنیم. بریم ببینیم. خب اگه با آموزش آشپزی علاقه دارین سابسکرایب کنین، زنگوله رو هم بزنین که مطالب جدید براتون اطلاع رسانی بشه. اول یک کاسه میاریم، یه پیاز متوسط رو ریز رنده میکنیم، یه ذره هم آبشو میگیریم. حالا 400 تا 500 گرم گوشت چرخ کرده رو هم به پیازا اضافه میکنیم. بعدش نوبت ادویه هاست. 2 قاشق چایخوری نمک، فلفل سیاه و قرمز هر کدوم 1 قاشق چایخوری، یه ذره زعفرون، یه ذره پودر سیر و یه ذره پودر ریشه جوز هندی. اینها رو هم به مخلوط گوشت و پیازمون اضافه میکنیم. حالا حدوداً 5 تا 10 دقیقه باید گوشت رو ورز بدیم، یا تا وقتی که کامل مواد با هم یکی بشن. انقدر باید ورز بدیم که غیر از گوشت هیچ ماده دیگه‌ای توش قابل تشخیص نباشه. وقتی آثار چربی و ته ظرف دیدیم و گوشت به اندازه کافی چسبناک شده بود، یعنی ورز دادن کافی و میتونیم بریم مرحله بعد. حالا یه تابه میاریم که اگر نچسب باشه بهتره. کبابا رو تو این تابه میخوایم درست کنیم، ولی فعلا لازم نیست تهش رو چرب کنیم یا روغن توش بریزیم. گوشت رو میاریم و به تعداد قطعاتی که میخوایم گوشت رو تقسیم میکنیم. اینجوری به اندازه یه نارنگی واسه هر کباب کنار بذاریم کافیه، چون کبابمون نباید خیلی نازک باشه نه خیلی کلفت. حالا دونه دونه کبابا رو کف دستمون پهن میکنیم و توی تابه میذاریم، درست انگار داریم کتلت درست میکنیم. به دسته من نگاه کن. بین کبابا هم باید یه ذره فضای خالی باشه و زیاد به همدیگه نچسبن، چون باید جا واسه بقیه مخلفات کباب هم باشه. حالا موقع اضافه کردن بقیه افزودنی های مجازه. اول به اندازه نصف لیوان آب، اونقدر که کف تابه رو بپوشونه. بعدش هم به اندازه 2 قاشق غذاخوری روغن. حالا به اندازه 2-3 قاشق غذاخوری آب لیموی تازه. بریم سراغ خرد کردنی. اول یه گوجه متوسط رو خرد میکنیم، حلقه های نیم تا 1 سانتی. نگاه کن. 3-4 تا حلقه که بشه کافیه. میذارمشون فعلا کنار. بریم سراغ فلفل دلمه‌ای. اینم باز حلقه های متوسط و 3-4 تا حلقه، همینقدر. هم گوجه ها هم فلفل ها رو میچینیم توی مایتابه. تو همون جاهای خالی که گفتم بین کبابا بذاریم. یه چند تا حلقه نازک لیمو ترش هم روی کبابا میذاریم و تمام. میره روی گاز واسه نیم ساعت آینده روی شعله متوسط. درش هم میذاریم. البته اگه خواستین یه ذره سماق میتونین روش بزنین. حالا ظرف بلور با زعفرون، 1 قاشق چایخوری زعفرون رو توی استکان یا فنجون میریزیم، اما به هیچ وجه توش آب جوش نمیریزیم. به جاش چند تا تیکه یخ
همین کافیه. میذاریم کنار تا یخ آب بشه و زعفرون دم بیاد. بریم سراغ مواد ترچین. اول یه ظرف نسبتاً گود میاریم که مواد ترچینمون توش جا بشه. بعد یه تخم مرغ کامل توش میشکنیم و یه زرده تخم مرغ هم بهش اضافه میکنیم. راستی تا یادم نرفته بگم که اگه تا الان کانال رو سابسکرایب نکردین لطفاً سابسکرایب کنین، دکمه زنگوله رو هم بزنین که ویدیوهای بعدی رو از دست ندین. حالا به اندازه نصف قاشق چای خوری وانیل واسه عطر بیشتر. بعدش هم 3-4 قاشق ماست به این مخلوط اضافه میکنیم. حالا زعفرونی هم که دم کرده بودیم رو روی بقیه مواد میریزیم، اما همش نمیریزیم، یه ذره‌ش نگه میداریم، بعداً لازمش داریم. حالا حسابی همش میزنیم تا یه مایه یه دست بهمون بده، کاملا زرد و طلایی. وقتی قشنگ یه دست شد برنجمون رو بهش اضافه میکنیم. البته این 1/3 برنجمونه، 2/3 بقیه رو بعداً باید اضافه کنیم. برنجا رو هم با مواد کاملا هم میزنیم تا قشنگ یک دست بشه. حالا کف قابلمه یه مقدار روغن میریزیم و سب میکنیم تا گرم بشه. بعد باقی مونده زعفرون رو روش اضافه میکنیم و خوب هم میزنیم تا یک دست بشه. حالا برنجی که با ماست و زعفرون و تخم مرغ قاطی کردیم و بهشون اضافه میکنیم. بعد 1/3 دیگه از برنجی که داریم و روی این برنج میریزیم. بعد با پشت کفگیر برنجا رو صاف میکنیم و یه ذره فشار میدیم که متراکم بشه، اما خیلی فشارش ندیم. در همین حد کافی. نگاه کن. حالا نوبت اصل ماجراست. کبابا رو دونه دونه روی برنجا میچینیم، فقط کبابا رو. بقیه مخلفات رو بعداً به عنوان دورچین میتونیم کنار غذا استفاده کنیم. کبابا رو که چیندیم بقیه برنج رو هم روی کبابا میریزیم و دوباره یه ذره فشارش میدیم. و تمام. درشو میذاریم روی شعله متوسط برای نیم ساعت تا 40 دقیقه تا وقتی که کاملا طلایی بشه. اینم نتیجه کار. رنگ و نگاه. حالا یه ذره روغن زیتون میریزیم روش، چند تا حلقه گوجه، اینم یه پیاز هیئتی واسه ختم ماجرا، اینم یه تهچین کباب تابعی درجه 1. نوش جونتون. ممنون که وقت گذاشتین. راستی اگر تا الان سابسکرایب نکردین لطفاً سابسکرایب کنین و اگر حرفی یا نظری یا انتقادی دارین توی کامنت ها برام بنویسین. ممنون که تا آخر ویدیو با هم همراه بودین.